آتیلا میتونی معنی این شعر رو برامون بگی؟ تو خود نایی وگر آیی بر من، بدان ماند که گنجی در خرابی. یعنی اینکه من یه خرابیم تو یه دونه گنج. حالا اینو بگو. دست طمع چو پیش کسان میکنی دراز، پل بسته ای که بگذری از آبروی خویش. یعنی اینکه من وقتی که دست اونو دراز میکنیم یعنی اینکه داریم آبروی خودمونو میبریم. آدمی پیر که شد حرص جوان میگردد، خواب در وقت سحرگاه گران میگردد. یعنی چی؟ یعنی اینکه آدم وقتی که پیر میشه دوست داره پولدار باشه، این و اون داشته باشه، یه دونه شرکت داشته باشه و این. خواب در وقت سحرگاه گران میگردد یعنی چی؟ یعنی اینکه یه مردی که خوابیده دوست داره وقتی که بیدار شد دوست داره بازم بخوابه.